سلام دوباره خدمت همگی. ما تاپیکمون در رابطه با کوکینگ هست. میخوایم 5 تا فریزال ورب خیلی حرفه‌ای یاد بگیریم. پرکاربرد و حرفه‌ای. اولین فریزال ورب eat out. ببین eat out همون بیرون غذا خوردن خودمونه. مثلا تو فارسی میگیم من هفته 2 بار بیرون غذا میخورم. وقتی داریم برای طرف شرح میدیم این داستانو اشاره نمی‌کنیم که حالا فست فوده میریم رستوران سنتی چیکار می‌کنیم، میگیم بیرون غذا می‌خورم. مخصوصا اگه اشاره کنه به رستوران. یعنی کلا بیرون غذا خوردنه ولی عمدتاً اشاره می‌کنه به رستوران رفتن. Especially in a restaurant. Okay? Can you make an example with eat out? Yes, for example, we eat out at least once a week. Okay. Next one is eat up. Eat up یعنی کل غذا رو خوردن. چیزی نذاری. از چیزی که به داده شده غذایی که جلوت دیگه همه رو بخوری. مثلا مادر من همیشه بهم میگه امید. My mother always tells me, امید eat up. I don't want you to leave out broccoli again. چون من بروکلی دوست ندارم و همیشه هم از بچگی اصرار میکرده که من بروکلی رو بخورم. میگه دوست ندارم ببینم که مثلا بروکلی تو بشقاب مونده. اوکی؟ بعد فریزال ورب سوممون که کاربردی و باحالم هست pig out. Yes. pig out. ببین مشخص معنیش دیگه. پرخوری کردنه. For example, my friend is on a diet, but she always pigs out on her cheat days. cheat day اون روزیه که مثلا معمولا تو رژیم هستی. آره میتونی دیگه تقلب بکنی و اون وعده‌ای که دوست داری رو بخوری خارج از رژیمت. اوکی. next one. خدا کنه دوستت نبینه این ویدیو رو. next one. number 4 whip up. whip up means to prepare a meal very quickly. خیلی سریع بخوای یه وعده غذایی رو درست کنی. یعنی مثلا دیگه چه میگن 3 سوته بخوای یه وعده رو آماده کنی. سریع غذا. آره. for example, I had surprise visitors yesterday. Thankfully I managed to whip up a light meal. یه وعده غذای سبک سریع آماده کردی، whip up کردی. اوکی. و آخری هم که بازم کاربردی فریزال ورب این بخش اگه دقت کنید خیلی کاربردیه. پیکت. ببین پیکت وقتیه که مثلا با غذا بازی میکنی. حالا مثلا رو بی اشتهایی رو ناراحتی هست. هم میشه که بازی دیگه پیکت دیگه هر چیزی که مثلا شروع نکنی به خوردن رو بی اشتهایی سعی کنی فقط باش مثلا بازی کنی. اوکی. یه مثال با پیکت بزن پرونده رو ببندیم. For example, most of the time he just picks at his food. آره زمان جمله simple present هست به خاطر همین به پیک اس اضافه کردی. سابجکت سوم شخص مفرد بود. این هم از فریزال ورب کاربردی تاپیک کوکینگ. ممنونم از همگی.